پرهایی که در واقع ساییده شدن، اینها نشان از تخم گذار بودن مرغ هست. سلام، امروز میخوام در رابطه با علائم مرغ تخم گذار نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. همانطور که میدونید مرغان تخم گذار برای خودشون یک سری علائمی دارن که از روی این علائم اینها شناخته میشن و وقتی که ما در فارم خودمون قدم میزنیم و فارم خودمون رو بازرسی میکنیم حتما اینها رو باید شناسایی کنیم و مرغ‌هایی که حتی تخم گذار نیستن از روی این علائم اینها هم شناسایی بشه که تا بتونیم ما اینها رو از فارم خارج کنیم. اهمیت اساسی این کار برای ما این هست که مرغ‌هایی که دان میخورن و تخم نمیذارن از نظر اقتصادی برای ما مغروم به صرفه نیستن. اینها حتما باید از گله خارج بشن تا ما بتونیم در واقع صرفه اقتصادی بیشتری رو از فارم خودمون داشته باشیم. این علائم رو به ترتیب خدمت شما دوستان عزیز ارائه میکنم. مورد اول بحث لگن خاصره هست. فاصله بین دو تا لگن خاصره در مرغ‌های تخم گذار شما میتونید با 3 تا بند انگشتتون اینها رو در واقع تشخیص بدید. این فاصله بین دو تا لگن حتما باید 3 بند انگشت فاصله داشته باشه. مورد بعدی 4 بند انگشت بین لگن خاصره و جناق سینه است. اینم باید حتما دوستان رعایت کنن، این 4 بند انگشت رو رعایت کنن. اینها از خصوصیات مرغ‌های تخم گذار هست. مورد بعدی خروج تخم، محل خروج تخم یا مقعد باید مرطوب، گشاد، بیضوی شکل و در واقع بزرگ باشه، چون مشخص است که این مرغ تخم گذاری هست. این علائم هم جزو مرغان تخم گذار است. اینم باید ما در فارم خودمون رعایت کنیم. مورد بعدی بحث پرها هستند. پرهایی که در واقع ساییده شدن، اینها نشان از تخم گذار بودن مرغ هست. اینو باید دوستان در فارم خودشون مد نظر قرار بدن. و آخرین موردی که باید رعایت کنیم بحث چشمها و پلک هاست. مرغان تخم گذار معمولا چشمانی درشت دارن، پلک‌های درشت دارن، چشمانی آبدار دارن. اینها رو از روی چشمان مرغ تخم گذار هم ما میتونیم تشخیص بدیم. اما چه علائمی داره که روی اون علائم ما باید بحث کنیم و ببینیم از روی کدوم علائم ما تشخیص میدیم مرغ عدم تخم گذار یا مرغی که تخم نمیذاره. این رو باید حتما توی گله شناسایی کنیم. برعکس اون چیزهایی که خدمتتون گفتم در رابطه با مرغ‌های تخم گذار، مرغ‌های غیر تخم گذار صادق است. مرغ‌هایی که تخم نمیذارن معمولاً پاهایی در واقع زرد رنگ دارن. تاج و ریش اینها کم رنگ هست، برخلاف مرغان تخم گذاری که تاج ریششون پر رنگ هست و نرم هست. اینا تاج و ریش کم رنگی دارن. محل خروج تخم در اینها کوچک و غیر بیضوی و به صورت دایروی هست. اینم باید مد نظر قرار بدید. پرهای اینها صاف هست و ساییده شده نیست. اینم یکی از علائم دیگر مرغ‌هایی که تخم نمیذارن این هست. و اما چه زمانی ما مرغ‌هایی که تخم نمیذارن باید از گله خارج کنیم؟ وقتی که شب فرا رسید با چراغ قوه دستی و یا با نور خیلی کم، نوری که در فارممون خیلی کم هست، ما اینها رو چک میکنیم. سایز بدن اینها رو، فاصله بین لگن اینها رو، فاصله بین لگن و جناق رو اینها رو چک میکنیم. سایز بدنی اینها رو، وزن اینها رو، همه اینها رو چک میکنیم. اگر واقعا چیزی که ما گفتیم بر اساس همون علائم اینها تخم گذار بودن، اینها رو در واقع رها میکنیم. ولی مرغانی که با اون شرایطی که خدمتتون گفتم تخم گذار نیستن، اینها رو از گله خارج میکنیم، چون به لحاظ اقتصادی برای ما ضربه بیشتری میزنن، هزینه های بیشتری را برای ما ایجاد میکنن. این ارزیابی ها باید هر 2 ماه یک بار صورت بگیره تا ما بتونیم در واقع مرغ های غیر سودده رو از فارم خودمون خارج کنیم. اما چه زمان؟ این زمان بندی رو هم خدمت دوستان عزیز اعلام کنم. 2 ماه بعد از تخم گذاری ما این عملیات رو انجام میدیم. از همون شروع اول تخم گذاری وارد این فاز نمیشیم، چون مرغانی هستن یه مقدار دیرتر به تخم میان. اینها رو هم باید مد نظر قرار بدیم. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید.
ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر نظری داشتید برامون ارسال کنید تا بتونیم در اسرع وقت به نظرات شما پاسخ بدیم. خیلی ممنون. خدا نگهدار.